بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه دیگر از برنامه‌های حقیقت جن در خدمت شما هستم. در این برنامه در مورد قدرت جنیان صحبت خواهیم کرد که چه قدرتی دارند و چگونه میتوانند خود رو به اشکال مختلف در بیارن. یعنی خداوند طوری به اینها قدرت داده که خیلی قوی و قدرتمند هستند و به هر صورت و هر شکلی که دلشون بخواد میتونن خودشون رو در بیارن. حالا این قدرت عجیبی که خداوند به اینها داده که میتونن خودشون رو به شکل انسان، به شکل حیوان و اینها در بیارن، خصوصا مثلا شکل سگ، شکل گربه، الاغ و گاو یا شتر، یا همچنین خزندگان و گزندگان. اما بیشتر اون حالتهایی که اونها خودشون رو به شکل حیوانات در میارن در صورت سگ سیاه و گربه سیاه و مار بیشتر خودشون در میارن، بیشتر به این شکل در میان. در صحیح مسلم ابوذر غفاری روایت میکنه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: اذا قام احدكم يصلي فانه يستره اذا كان بين يديه مثل آخرة الرحل فإذا لم يكن بين يديه مثل آخرة الرحل فإنه يقطع صلاته الحمار والمرأة والكلب الأسود. قلت يا أبا ذر ما بال الكلب الأسود من الكلب الأحمر؟ قال يا ابن أخي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما سألتني فقال الكلب الأسود شیطان. خب، بیا پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن هر وقتی که از شما خواست نماز بخونه حتما ستره بگیره، یعنی جلوش یک چیزی بذاره که مانع از این بشه که کسی از جلوش عبور بکنه، یا اگر کسی از جلوش دیگه عبور کرد از بعد از اون دیگه نمازش قطع نشه. مثل آخرت الرحل، یعنی زمان قدیم وقتی که پالان میذاشتن روی حیوان، پشت پالان یک چوبی اینطوری بلندی بود که تکیه بر اون میدادن. این بهش میگن آخرت الرحل، یعنی یک چوبی چیزی بذاری که مانع بشه و جلوت قرار بگیره. زیرا میگه اگر این مانع شما نذارید فإنه يقطع صلاته الحمار والمرأة والكلب الأسود. اگر الاغ یا سگ یا زن از جلوش عبور بکنه نمازش باطل میشه. اون شخص میگه که به ابوذر گفتم که سگ سیاه و سگ سرخ یا سگ زرد چه فرقی میکنه؟ ابوذر میگه که بهش گفتم ای پسر برادرم، من همین سوالی که تو از من میکنی من از رسول الله سوال کردم، همونطور که از من سوال میکنی. پیامبر فرمودن الکلب الاسود شیطان، سگ سیاه شیطانه. و شاهد از این حدیث الکلب الاسود شیطان این هست که سگ سیاه شیطان هست. ابن تیمیه رحمت الله علیه میگه که سگ سیاه شیطان سگ هاست و جن بسیار به شکل سگ سیاه در میاد، همچنین به شکل گربه سیاه. زیرا سیاهی قدرت شیطانی است، چون شیطان به دنبال چی هست؟ به دنبال همین سیاهی است و قدرتش از این سیاهی میگیره و قوتش رو از اون حرارت و گرمی میگیره
و به همین خاطر که انسان وقتی که خشمگین میشه، پیامبر صلی الله علیه و میگه خشم از چی؟ از شیطانه. شیطان تو رو خشمگین میکنه که بتونه بر تو تسلط پیدا بکنه. و همچنین شیاطین میتونن که به شکل انسانها، حیوانات و عقربها و مارها و تمام اون مخلوقات الهی میتونن خودشون رو در بیارن و همچنین به شکل شتر و گاو و گوسفند و اسب و قاطر و الاغ و همچنین به شکل پرندگان و به شکل بنی آدم میتونه در بیاد. مثلا شیطان میتونه به شکل پدر شما، به شکل فرزند تو، به شکل همسر تو، به شکل هر انسانی که دلش بخواد میتونه خودشو در بیاره. پیامبر صلی الله علیه و سلم در مورد مارها میگه که الحیات مسخ الجن، میگه مارها جنیانی هستند که مسخ شده هستند، همانند بنی اسرائیل که خداوند به عنوان تنبیه اونها رو تبدیل به میمون و خنزیر کرد، خوک تبدیل به، خیلی از اونها رو تبدیل به خوک و خنزیر نمود و میمون نمود. پس مارها از قبیله جنیان هستند. و همچنین در بعضی روایات ما داریم که شتر هم ممکنه از به حساب بر هر شتری یا در برکوهان هر شتری شیطانی است. در حدیث دیگری ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که لولا ان الكلاب امة لامرت بقتلها ولكن خفت ان ابيد امه فاقتلوا منها كل اسود بهيم فانه جنها او من جنها. این حدیث صحیح است که رسول الله میفرمایند که اگر سگها امتی نبودند، یعنی گروهی نبودند که مخلوق شده بودند، طایفه‌ای نبودند، من دستور میدادم که همه اونها بکشند. ولکن من ترسیدم از این که یک امتی رو نابود بکنم. پس فقتلوا منها کل اسود بهیم، پس شما هر سگ سیاه تیره رو بکشید. فانه جنها، زیرا سگ سیاه تیره از جنیان هست، یا او من جنها، یا از جمله جنیان هست. پس سگ سیاه جن هست. و ما میدونیم که در جنگ بدر شیطان وقتی که نزد کفار اومد و نزد مشرکین اومد، به شکل سراقة ابن مالک اومد. شیطان به شکل سراقة ابن مالک اومد و به اونها وعده نصرت و پیروزی بر مسلمانان داد. و خداوند در این باره چنین میفرمایند و اذ زین لهم الشیطان اعمالهم و قال لا غالب لكم اليوم من الناس و انی جار لكم. میگه شیطان مزین نمود برای اونها کارهاشون رو و به اونها گفت که خب اونها اومدن خلاصه میزدند و میرقصیدند و مینوشیدند و اینها. شیطان هم به شکل سراقه اومد گفت که این عجب کاری دارید میکنید شما، خیلی خوبه و من پشتیبان شما هستم و دیگه امروزه هیچ کسی بر شما پیروز نخواهد شد، نمیتونه بر شما چیره بشه. لا غالب لكم اليوم من الناس، یعنی هیچ طایفه و گروهی نمیتونه شما را شکست بده، شما خیلی قدرتمند هستید. و انی جار لكم،
و من هم پشتیبان شما هستم، من هم پناهنده شما هستم، من هم شما رو پشتیبانی میکنم و به شما کمک میکنم. اما هنگامی که دو ارتش، یعنی ارتش اسلام و ارتش کفر، به هم رسیدن و درگیر شدند و خداوند فرشتگان رو از آسمان نازل کرد، در اینجا شیطان پا به فرار گذاشت. خداوند در این باره می‌فرمایند که فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله. دقت کنید، میگه زمانی که دو ارتش و اون دو گروه مقابل هم قرار گرفتن و درگیر شدند، نکس علی عقبیه، شیطان به پشت برگشت، به پشت همینطور فرار میکرد، برمیگشت به پشت و به کفار گفت که من بری هستم از شما، من دیگه کاری به شما ندارم. اینی ارا ما لا ترون، من میبینم اون چیزی که شما نمیبینید. چون شیطان فرشتگان رو میدید که دارن از آسمون نازل میشن و سر کفار رو دارن میزنن. شیطان اینها را که دید پا به فرار گذاشت، گفت من چیزی میبینم که شما نمیتونید ببینید. اینی اخاف الله، من از خدا میترسم، قدرت و توانایی مقابله با خدا رو ندارم. پا به فرار گذاشت. پس این دلیل بر اینه که شیطان میتونه به هر شکلی خودش در بیاره. و باز یک داستان جالبی هست که این داستان ابو هریره روایت میکنه و ابو هریره این داستان با یکی از جنیان براش رخ داد. ابو هریره میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم مرا وکیل کرد برای حفظ زکات رمضان. میگه شب که شد یکی اومد و دیدم که از اون خوراکی ها داره میگیره. میگه من دستشو گرفتم و گفتم که به خدا که من تو رو میبرم پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و از این عملت شکایت میکنم. اون شخص میگه گفت که من محتاجم، بچه دارم، عیال دارم و حاجت شدیدی دارم و بچه‌ام گرسنه هستن. ابو هریره میگه که دلم سوخت و ولش کردم. و صبح که شد رسول الله صلی الله علیه و سلم به من گفت که ای ابا هریره ما فعل اسیرک البارحه، ای ابو هریره اسیر دیشب چیکار کرد؟ میگه گفتم که ای رسول خدا شکایت کرد که خیلی نیازمند عیالباره و رحمش کردم، رحمش به دل اومد و ولش کردم. پیامبر میگه به من گفت که اما انه کذبک و سیعود، میگه این به دروغ گفته، برمیگرده، امشب هم دوباره میاد. میگه وقتی که رسول الله اینو فرمودن من دونستم که حتما برمیگرده و میگه کمین نشستم، دوباره اومد و همون خوراکی ها میگیره، دوباره گرفتمش. گفتم که این بار میبرد باز پیش رسول الله و دوباره همون حرفاشو تکرار کرد که ولم کن، من محتاج هستم، عیال بارم، دیگه بر نمیگردم، قول میدم دیگه بر نگردم. میگه باز دلم به رحم اومد و باز ولش کردم. صبح که شد باز رسول الله فرمودن که یا ابا هریره ما فعل اسیرک، ای ابو هریره اسیر دیشب چیکار کرد؟ باز گفتم که ای رسول خدا شکایت کرد که حاجت شدید داره و عیال باره و رحمش خاطره اومد، ولش کردم. میگه باز رسول الله فرمودن که اما انه کذبک و سیعود، میگه باز به تو دروغ گفته، دوباره امشب بر میگرده. میگه دوباره کمینش نشستم و دوباره اومد دیدم که داره خوراک میگیره. میگه گرفتمش و گفتم که
این بار دیگه 100% تو رو میبرم پیش رسول الله. اون شخص میگه گفت که این دیگه حالا 3 بار تموم شد خلاص. میگه بهش گفتم که 3 بار تموم شد و هر بار تو میگی که من بر نمیگردم و بر میگردی. ابو هریره بهش گفت، میگه حالا 3 شبه که هر شب میگی من نمیام، دوباره هی میای. این بار میگه بهش گفت که، یعنی اون شخص به ابو هریره گفت که مرا رها کن، به تو یاد میدهم کلماتی که خداوند به تو نفع میرسونه. میگه بهش گفتم که خب این کلمات چیه؟ میگه بهم گفت که اذا اویت الی فراشک فقرأ آیت الکرسی. میگه وقتی که خواستی بخوابی آیت الکرسی رو بخون، الله لا اله الا هو الحی القیوم، تا اینکه آیت الکرسی تمام بشه. میگه وقتی که این آیت الکرسی رو هنگامی که میخوای بخوابی بخونی بر خودت، میگه از جانب خداوند بر تو حفاظت هست و حفاظت میشی و هیچ شیطانی نمیتونه تا صبح به تو نزدیک میشه. میگه اینه که به من گفت، به من آموخت، من رهاش کردم. دوباره صبح که شد رسول الله به من گفت که دیشب اسیر چه کار کرد؟ گفتم که ای رسول خدا، ادعا کرد که به من کلماتی یاد میده که خداوند به من نفع میرسونه و من هم رهاش کردم. پیامبر فرمودن که چه کلماتی بود؟ گفت که به من گفت که اگر خواستی بخوابی قبل از خوابیدن آیت الکرسی رو از اول تا آخرش بر خودت بخوان و دیگه وقتی که خوندی از جانب خداوند بر تو حفاظتی است و خداوند از تو حفاظت و نگهبانی میکنه و هرگز هیچ شیطانی تا صبح نمیتونه به تو نزدیک بشه. پیامبر صلی الله علیه و آله میگه فرمودند که اما انه قد صدقك و هو کذوب. پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند که به تو راست گفته ولی دروغگوست. میگه به من گفت که تو میدونی که این 3 شب با کی داری صحبت میکنی؟ میگم گفتم نه. گفت که ذاک شیطان. پیامبر فرموده این شیطان بوده که تو 3 شب باش داری درگیر هستی و هی میاد از تو خوراکی میدوزده. پس شیطان میتونه به هر صورتی که بخواد خودشو در بیاره. انشالله که خداوند همه ما رو از شر شیاطین حفظ کند. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.